سلام خدمت هموطنان، دوستان و همراهان عزیز. لازم دونستم توضیح مختصری در مورد علت ایجاد این کانال خدمتتون ارائه بدم تا آگاهی بیشتری نسبت به فعالیت ما و این کانال داشته باشید. دوستان عزیز، همونطور که مستحضرید در کشورمان ایران سگ‌های بی سرپرست زیادی وجود دارند که متاسفانه حمایتی نسبت به آنها وجود نداره و دائما در معرض آزار و اذیت قرار دارند و از روز تولد تا پایان عمر مشقات زیادی را متحمل می شود. از آنجایی که حمایت از این فرشته‌های زمینی مستلزم کاری گروهی و مداوم می باشد و توان شخصی ما برای کمک به مجموعه‌ای که تمام زندگی خود را صرف سرپرستی و مراقبت از این فرشته‌ها کردن محدود است، لذا به این نتیجه رسیدیم که با ایجاد یک کانال و تهیه ویدیوهای از مناطق مختلف کشور انگلستان هم موجبات سرگرمی شما علاقه‌مندان رو فراهم کرده و از اون طرف هم با حمایت و پشتیبانی شما عزیزان اگر موفق شدیم که این کانال را به درآمدزایی برسانیم، می توانیم با اختصاص دادن درآمد این کانال آن مجموعه ها رو در این امر خداپسندانه و انسانی بیشتر یاری نماییم. امیدوارم هر کدام از شما عزیزان به نوبه خود در این حرکت بزرگ و شرافتمندانه سهیم باشید. از همگی کمال تشکر رو دارم و امیدوارم که همیشه در پناه خداوند موفق و پایدار باشید. دوستان سلام، امروز میخوام از یکی از فروشگاه‌های انگلیس براتون ویدیو بگیرم به اسم TK Maxx. حالا در ادامه توضیحات بیشتر رو در رابطه با این فروشگاه براتون میدم. با من همراه باشید. دوستان اینجا یه فروشگاهیه که محصولات تمام فروشگاه‌های دیگر رو، اون چیزایی رو که فروش نمیده، مخصوصا فروشگاهایی که معروفن، فروشگاهایی مثل نکست، در واقع فروشگاهایی که برند محسوب میشن رو، محصولاتشون که فروش نمیره رو اینجا میارن به معرض فروش میذارن و شما میتونی مجموعه از اون اجناس رو در یک محل همزمان ببینی. از لباس بچه گرفته تا لباس بزرگسال و انواع و اقسام محصولات که حالا با همدیگه در ادامه این ویدیو همه رو خواهیم دید. من سعی میکنم زیاد صحبت نکنم که شما بتونید بیشتر به ویدیو توجه کنید. We know that home senses are critical compensation, but what? This is still 6% worse than the RRP. Yes. Do they have candles? If so, TK Maxx Home. Get they have loads of candles and dishes. Right, okay, let's go there next. There's no place like TK Maxx. Quality homeware, savvy prices. Head to homesense.com to find your local store today and take a look for yourself. Did you know that since 2016, together with our customers, we've raised a whopping £2.3 million for the Princess Trust Achieve programme? This has transformed lives by re-engaging more than 6,200 young people back into education. To find out more about our work with the Princess Trust, head to tkmax.com. Did you know that since 2016, together with our customers, we've raised a whopping £2.3 million for the Princess Trust Achieve programme? This has transformed lives by re-engaging more than 6,200 young people back into education. To find out more about how we work with the Princess Trust, head to homesense.co.uk.
دوستان الان میریم به طبقه بالای این فروشگاه که محصولات دیگه رو میتونید اون بالا ببینید. اصلا این قسمت یکی از قسمت مورد علاقه خود من هست. هر چیزی که شما بخواید اینجا پیدا میشه. این قیمت ها هم بعضیاشو فکر کنم بتونید ببینید. اینجا آدم رو یاد شمال ایران میندازه.
وسایل مورد نیاز حیوانات خانگی. این قسمت هم مورد علاقه خانوما هست. اگه دقت کنید می‌بینید که هر کدوم از اینا محصول یه برند هست. دوستان این قسمت هم یکی از دیگه مورد علاقه من هست که هر ابزاری بخواید اینجا پیدا میشه.
دوستان این شلف خوراکی های خیلی خوشمزه و کمیاب پیدا میشه اینجا. چیزایی میبینید که معمولا تو فروشگاه عادی وجود نداره. عزیزان امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. لطف کنید که با سابسکرایب کردن، کامنت گذاشتن و لایک کردن این ویدیو به بیشتر دیده شدن این ویدیو کمک کنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.